ساری سیم بگو یه خانم وکیل اومد بیسیچه چه کار داشت اومدی؟ همه نتیتنم همه خبره چی دارم بگم چی؟ بچه تو تا خانم وکیل دیدی تو جا خردی گفتی دوباره هم پیدام کردی؟ خب خانم وکیل من تافیل امور ما من بست در وما بنا تيزينا بس در جني خانت تيزينا موسيقى زينا زينا كلمة خانت أيام ما صوم جنا زينا هم جايني ترخالتي أيام شب الوطن من بس در من بس ساری خیلی اعصابم خرابه الان خانم وکیل اومد بیسیچه چه کار داشت؟ چطور من پیدا کرد؟ نه والا دست تو من ولی چه ما پیام چه اومد یه حرف نام بزنه نه من نقشه دارم خد نور باش حتما خیلی کلام نسرمون میشید نشخه ندارم هیچ کی هم واسه هیچ که تا حالا نهامه ساری هر چیز سیم بگو تمام تایتو باید نونمه چردیمه الان تایید نونمه چردیمه سیم بگو چه جریان شده نه این خانم میتونه بخیر مستند و پشت خنجر بزنم نه من هر خود الان این خانم وکیل اومد بیسیچه جریان چی بی سیچه اومدی نه والا این خانم وکیلی و این سیگو سیچو تای زینب نه واسودی و اوتنو اصلا اسم زینب نه اصلا اسم اینا با چه تبدیل سیچه تش نوستی فقط هم گو چه فریب نوربش نخه فریب مادر نخه هی گشی و نوربش مکن از دوست داری شیعش ایگو داره دو نفری بیدنی دو نفر خب حتما یه چی هستی چه فریبی دارم خب بعد این خانم وکیل سیچی هم فرزی الان به زنگ بزنم و نوربش کنم این نوربش الان کورونه تا من زنگ بزنم و نوربش بگم من این نوربش اصلا یه چند روز خبری بهش کورونه خب سکو الان گوشیش هم خاموشه فهمان تایت نوم خبر با چه دارم ساری یه چی حسه چه تسیمانی گو یه چی حسه چه سیمانی گو هیچ اصلا نولم هیچ زنیان چنه؟ چه باقیده؟ حتی دونسته بوی خود وکی دونسته خیلی اعصابم خورده سرم درد میکنه از یه چند روز اصلا اعصاب ننشیسی خود کرد سیما نماسا از این چند یه مایک اومن ایره تیمو متوجه شدم و نمیتیتم متوجه چه بدی بهم دیدی ننشین اعصاب سیم واسه حداقل خود با کرد صحبت کن بگی این لیلا گناه داره ایتون اذیتش نکن بیا بله پس ایتون واسه چه اوی رو خوش نیسته پناه خود گوشیش خاموشه شماش بکن خواستی الان این چند روزا بسیسی میاره یا سالی خیلی اعصابم خورده خیلی اعصابم خورده الان چه کنم؟ الان تکلیف میوسط چنه؟ الان تکلیف چنه؟ چه کنم میرو؟ این شما اینه خیلی بس میسر مامنه بدبختی بیچاره الان الله چه میگو؟ یه میدون یه چوی راستی که یه خواه خشیا بریزی خشیا میرو تیتی خرم اینو تایتون خطاینا ای تنهایی میره تایتون بهتر حوصله تا سر نیست نه انا واسه اعصابم راحت بی آروم بیدم آرامش داشتم از وقتی که تو کرد تو من ایران اصلا آرامشم هم گرفتی اصلا آرامش نارم واسه خطاینا بیسی ما تایتی تعریفی کنیم یا تینی کنیم ویشینیم ده همش مجلس خاطرت زمین مجلسی خوصی سرم درد میکنه ساری خیلی سرم درد میکنه اعصابم خورده سر درد کنه هر قرصی چی داری بخره خیلی اعصابم خورده اصلا نونم با دست به نوربش و کو برم چه کنم با کو برم من نه چندی تایت نه چه ناخلافیت چه چه بدی ساری یه نقشه زیر سر خود کرده یه چی دونی نشان دوتا هیچ نقشه نیست زنیان زینب دونست سیمه نگفتی زنیان این دوار هم دونست هم سیمه نگفتی زینب خسید مجلسی گفتم نه اصلا سیمه نگفتی زینب کردم جواب میده نگم تا زینب راه حل بیدم الان زنگ و کردم خود گوشی خاموش شده الان ما چه کنیم؟ گوشیش یا شام نداره نه چه نیتونه شام نداره سر صبح تا پسین هی به دنبال نوربش بگردی نوربش کورنه نوربش کورا نوربش با رفیقشه نوربش کن نوربش بلانچه نوربش بمانچه خود چی یه چه کار خلافیست کار خلافی نیکنه غیر البته زبان منی بالدار در رفیق خلیج نشسته پیمان نتونیم ما بدبخت نیستیم چه سر صبح تا پسین ما عاشق نوربش رو بینم ما دلباخت نوربش رو بینم الان نوربش الان منو بلی که یه روه اصلا نوربش یا سردیار خموزنی میره نشستیم یه تعریف نوربش همین چنه مثل موش دایه چیشینی حتی رفیق چیشینه من نوربش چیشینه نه من اصلا خیلی داغونم نکنه نوربش نقشه دارستی نکنه خافری بمب بده نکنه داره خیانت میکنه چطور مثلا نوربش خبری بهش نیسته الان هم گوشین خاموش شد اصلا نیستش یه چند روزه گوشی خند نیده گوشیش اینه شام نداشت
ساری بگی یا خدا تیایونمه چردیمه یه کاری کن سیم اصلا که گفتی میخوام برمت عقدت کنم الان کنون باشه من خیلی برای عقد کنیم عقد میگویه مکو طاقت کن هذا چه ده چه ایشا قرار بگم ما بوی الان با بیه چما و در صبر کن خیلی سکنی ویلی تیای نشستی به عقد خیلی اعصابم خورده ساری خیلی اصلا نونم و کوبرم نونم چه کنم جریان چه تو هر کاری که سبایی اوسی چه دیسا وی کار تا حال تا بکوته یا اوزوری او سر دیره نشیه سر هیچ نه خیلی داغونه خیلی ناراحتی کنی خطا خود من بو الان چی ناراحت بویم من بوی داغون نبویم الان چند وقت الان مغزم درگیره این مسئله با بیده الان این خانم وکیل خیلی مشکوچی زنه از وقتی که اومد کوری من پیدا چه تو من پیدا چه اگر یه نقشه زیر سر خود کرد نبی چطوری من پیدا چه این خانم وکیل چطور من پیدا چه خانم وقت اصلا خبر ده تا خانم وکیل هم دیدی جا خردی نگه اون تو آوارد شدی ندیشتی تیزی خانم وکیل چه کار داشتی آوارد چه خانم وکیل که زینب باردار ستا دوره دو تا یه پسری و رد داره یکی و بغل شینی تر خرجی دراره بدوینون داخل بسی سرش که رتجا قیجاده تو خود سر شاسه سیسه تبرو زینب نیتر خرجی تر هم بده الان ما چه پست بریم الان چه من گفتم گم باشد من خود تنظفتی کنم تنگویسی بعد زندگی کنم من همی ساختمونه همی که همین الان سیسی کرد ایطوریه خب کرم الان کرد سیسی یاقی و بیده اصلا میاره چه چیش یاقی تو الان یاقیه الان نیستش کو بیارش نیستش یا خشیا ده چه ده بعد لباسش برداشت اوورد بس اینو به هیچی الان اعصابم خورده لباسش ایوریزم مسرم بینی گفتم الان لباسش ایدون مسرم من الان لباسش ایوریزم مسرم خیلی اعصابم خورد شد مرد بیا بشی مرد اصلا این لباسه نمیدم ببره سرم بشو بسرم بشو نون نمیخوام اصلا نون بشه این نون بشه اصلا به دردمون نمیخوره وقتی الان نون بشه نیستش کوره میشه دورمش الان نون بشه کوره نه خب الان نون بشه کوره نه سیچه نیستش ساری اعصاب خورد نکنی خود کرد مرد بیا برو به اصلا بیا برو بشی پته چه خطا خود میدیم نما بیدی مردیم نما بیدیه نه ساری اعصابم خورده خیلی اعصابم خورده حالا تو من ناراحت چیزی که اصلا دبری به قرآن به سردردی خواب میمیرم اعصابم خیلی خرابه الان نوبت الان نیستش اگر خیلی زود نما ساعت هم اگه برام بگم نباید خود سیسی سیمو نگی اصلا سیسی بگی اصلا سیسی بگو چیزی تو بگو چرا نوبت کوره سیسی نیستش نوبت هم زیایه نوبت هم ساری من خیلی داغونم خیلی داغونم نوبت هم من بازاریم آرامش داشتم آرامش داشتم از وقتی چی شامینه اصلا آرامش هم گرفتینه اصلا آرامش ندارم کوره من نرمام بیری الان از افسرده من بیرم خیلی از اعصابم خورده ساری خیلی الان چی کنم خدا برده بیا بشی میخوام برده خیلی تازه بزن آدم ارسی می تازه برام بشی برده خدا ناراحت نکن بشی ارسی می تازه برام بیا اگر من تنجید منه و الان ریتو برام نه بیا بشی نه ساری بشی خب اعصابم خرابه تو بیا بشی خب بشی خیلی نمیتونی ناراحت تو ساری نانازی که ناراحت مکن سرم درد میکنه یا قرآن نه وقت نافشار داری اعصابش خورد فشار چند زیادی بود چه مثلا مرد تا به متبعدی شامل شده و خنده را چی؟ شامل خورده جوان و خنده جوان فشارش هم زیادی بود
سایلا قول زنی نوبش بزنم بیام قرصم درد میکنه قرص اعصابم تموم کرده برای قرص میرم قرصشون میارم برای قرص بسو بیاسی کارتونه برای قرص بسو بیاسی میرم قرصشون میارم یه کار دته؟ اون کارت باید برای قرص بسو بیاسی قرص اعصاب بسو بیاسی راده چنده؟ 2442 خب چند خدایا چی کنم خیلی ناراحتم اصلا این خانم وکیل چی بی تو میرو اصلا تو منه پیدا چه اصلا شاید نقشه داشته موین اصلا نونم چی بگم بذار یه زنگی بزنم این خانم وکیل منم اصلا اینگش بزنم الو سلام خانم وکیل سلام لیلا خانم حالت خوبه؟ خوبی سلامتی؟ ممنون عزیزم شما خیلی خوبی؟ قربونت سلامت باشی خانم وکیل حقیقتش من خیلی ناراحتم از دیروز تا الان از شدت سردردی دارم میمیرم به خدا میخوام بمیرم اینقدر اعصابم خرابه میشه بیا اینجا بله عزیزم ولی من بیام اونجا فایده داره شما که حرف منو باور نکردید خب دیروز ساری الان اینجا نیست رفته بیرون خب میشه بیا اینجا برام توضیح بدی؟ چشم عزیزم باشه اگه سال اینجا نیست حتما میام آره اینجا نیست آفرین اگه نیست من الان یه قرار بذار من الان ساعت یه ساعت دیگه میرسم خونه شما خب باشه من منتظرتم خانم وکیل باشه عزیزم به خاطر که رامون دوره ببخشید دیگه تا بیان برسیم خونه شما یه ساعت میشه من از روستا تا بیام شهر باشه دست در نکنه خیلی ممنون باشه عزیزم حتما با میفتم خدا قربونت خداحافظ خدا خدایا خود کمکم کن ای خدا خود کمکم کن ای جهنم نجاتم بده ای خدا خدایا چجوری از این جهنم نجات پیدا کنم ای خدا بذار برم یه چیزی درست کنم الان خانم وکیل بیاید
جهنم نجاتم بده. ای خدا، ای خدای خانم وکیل راست بگو، دستش رو کنسیم، دست نوزش باساری رو کنسیم. اون دارم بینه خریبیده. این نقشه ای دارن اینا یه نقشه ای دارن سیما. خانم وکیلم نامردی. سلام خیلی درد میکنه. ای خدا. اوه چقدر ناراحتم. چی داره زنگ میزنه؟ بله. خانم وکیل شمایی؟ بله بفرمایید. خانم وکیل خیلی ناراحتم. خیلی داغونم. خدایا الان چه کار کنم؟ خدا الان خانم وکیل بیاد آخه باش حرف بزنم. رازی نوربخش، رازور ساری ببینم اصلا خانم چه؟ اصلا جریان شو چنه؟ اصلا چه نقشه دارن سیمو؟ اصلا من خانم چه هم کنن؟ نکنه دست به چی چه دارن من نابود کنن؟ من چیکار کنم؟ خانم وکیل اومد. بله سلام. خوبی سلامتی؟ خوبی سلامتی؟ خیلی خوش اومدی. سلامتی؟ بفرمایید. خیلی خوش اومدی. خواهش میکنم لیلا خانم. خواهش میکنم. لیلا خانم بله. از این چه گفتی میخوای با هم درباره این بحث صحبت کنی و نصف دقیقا جزئی از حرفامو باور کردی. خیلی ممنونم. خیلی واقعا از دیروز تا حالا از شدت سردرد میخوام بمیرم. لیلا خانم به خدا شرمنده برای این روزایی که برات پیش اومده. بهتونم حق میدم واقعا باید ناراحت شده باشی. خیلی ناراحتم. لیلا خانم واقعیتش این بود. من با شما آگاه میکردم. واقعا نوربخش مجرم فراریه. من قبل ازش شکایت کرده بودم. همسرانی که باهاشون ازدواج کرده بودم ازش شکایت کرده بودم. من بیشتر از این میترسم که لیلا خانم نوربخش مشکل روحی روانی داره. اصلا دست خودش نیست. هر دفعه یه جور آدم میشه. به همین خاطر ازتون خواهش میکنم با نوربخش ازدواج نکنید. اگرم آدرسش رو بندید به من بگید. پلیس دنبالشه. فرید از جیرش میکنه میبردش. این ساری خانم هم درست پیرزنه چیزی از دستش بر نمیاد ولی خب کلا مارموزه کلا دروغای نوربخش شده. الان من چه کار کنم؟ تکلیف من این وسط تشریف شما اینه لیلا خانم یا بیا با نوربخش قرار جایی بذار تا من پلیس رو خبر کنم دستگیرش کنیم یا اگه نمیخوای از طرف تو دستگیر شده باشه بیا ازش دوری کن. یا دیگه تو خونت باشون نده.
ازشون فاصله بگیر. یعنی دوتاشون رو بندازن بیرون. بله بنداز بیرون. ولی بهترین راه اینه که شما باید با پلیس همکاری کنید. بگید زای نوربخشا. الان من چجوری بفهمم که الان نوربخش ازدواج کرده؟ مدرکی دارید؟ بله خانم، من شما رو میبرم محضر، اونجا لیست ازدواجاشو برام میارم بالا. من شما رو میبرم پیش خانمایی که نوربخش باشون ازدواج کرد. من خودم میگم شخصا شما رو میبرم با خود زنایی که با نوربخش ازدواج کردن رو در رو میکنن. این براتون کافی نیست؟ وای خانم بگید خیلی ناراحتم به خدا. یعنی اینقدر نوربخش رو دوست داشتم، عاشقش بودم، اینقدر دوستش دارم. یعنی همین الانم خیلی دوستش دارم. خیلی عاشقشم. اشتباه میکنی. حاضر بودم به خاطرش خونه هم به نامش بزنم. ببینید من شما رو درک میکنم، واقعا خب دوست داشتنم چه ظلم نیست عزیزم، ولی خب شما اگه واقعا نوربخش رو دوست داری باید بهش کمک کنی از نوع دیگه، از راه قانون، از اینکه نوربخش رو واقعا بذارید کار خوب انجام بده، از اینکه دعوتش کنید بره واقعا با پای خودش بره چلانتری خودش رو معرفی کنه. واقعا هم نوربخش خب درسته خیلی ظلمای سنگینی کرده ولی قتل چه نکرده. بعدش هم خدای نکرده چی نمیخوان تو زندان بخورنش، باهاش صحبت میکنن. اتفاقا تو زندان بهترین جایی بود براش، یه مدت زندانی بود، بهترین امکانات در اختیارش بود، واقعا دکتر میبردن اونجا درمونش میکرد، خیلی بهش رسیدگی کردن. واقعا وقتی رفت زندان یه انسان کامل شد و اومد بیرون. ولی نمیدونم خب بابا این دیوونه است، قرصاش اومد و دوباره نخورد. یه خیلی مشکلات روحی روانی، فشارهای روحی روانی سرش بود. بیچاره میگم چه گذشته خیلی بدی داشت. وقتی از زندان آزاد شد واقعا آدم خیلی خوبی شده بود، جوری که من خودم باور نمی‌کردم این اون نوربخشی بود که انداخته بودم زندان. ولی خب این تو گذشته خیلی کارهای خلاف کرده بود، بعد وقت همشون دوباره تکرار میشدن. این اشتباه گذشته‌شو سرکوب میکرد، دومی میومد بالا. خانواده‌اش هم دیگه باورش نداشتن، دیگه خسته شدن از دستش. بیا باهاش تماس بگیر ببین کجاست. گوشیش خاموشه، الان به زنگ میزنم گوشیش خاموشه. ببین خب الان به زنگ میزنم. اگه ببین لیلا خانم هر کتا قبول دارم ولش کن. ببین عزیزم بذار زنگ بهش خودم بزنم. شماره‌شو دارم عزیزم، خودم زنگ میزنم خاموش. ببین نوربخش اومد. خاموشی از کار کنید. چیزی گوشی خاموشه؟ الان چند وقتی که من زنگ بزنم چیزی گوشی خاموشه؟ یه خاموشی کلی بیچ میلان. چه ربطی داره؟ مگه من آدم خورم اینجوری با هم رفتار میکنیم؟ ما رو بردم بیرون. ما همین بیرون ما رو داخل شهری دیگه نش تازه من. خب فرستادمش نمره قرص بسونی بیارسیم واسه شدت سردرد خواستم بمیرم. نوربخش چه رفتاریه؟ ببین یه لحظه. ببین بذار تمیز صحبت کنیم. خانم چی؟ آدرس این دار چی به شما داده؟ آدرسش رو خودم بلد بودم. لیلا خانم از دوستان قدیمی هستن. از دوستان قدیمی شما هستن؟ بله. خب دلایل چرا پیشم زیران چی که ولی اینجا پیش یعنی تو نمیدونی جریان چیه؟ چیه؟ یعنی نمیخوای به لیلا بگی چقدر آدم خلافکاری هستی؟ نمیخوای بگی تا حالا با چند تا ازدواج کردی؟ نمیخوای بگی چه جرمی چه خاصی کردم میاسن؟ نمیخوای بگی این پرونده‌هاش تو چیپ من همش واقعیت داره؟ نمیخوای بگی تو دارو اعصاب مصرف میکنی؟ خانم چی؟ نمیخوای بگی پلیس آقایون امپراتور من 2 روز گوشیم خاموشه درست یا نه؟ ما زنگ تیزم خاموشه. بذار من برات صحبت کنم. الان روشن کردن برام اسمسان میاد. ببین الان تازه روشن کردن برام اسمسان میاد. متوجهی؟ الان داره برام اسمس میاد. بعد 2 روز گوشی ما روشن کردم. ببین آقای امپراتور بعد 2 روز گوشی ما روشن کردم. لیلا خانم تو چرا نگفتی نوربخش اینجا هست؟ یه لحظه. سوال ازم نکرد. یه لحظه. من خانم چی؟ یه لحظه بشین تا شما توضیح. نمیشه من با تماس بگیرم. من حقیقت رو میگم. نه تماس نگیر. من حقیقت خودم میخوام بگم. من خودم حقیقت رو میدونم. باشه من میخوام این خانم توضیح کنم. الان هم که این 2 روز اینجا نبودم حقیقت چیزهایی تو مغزم داره متلاشی میکنه مغز ما که 2 شب فقط دارم کابوس میبینم. 2 شب دارم روانم پریشون میشه. خواهش ازت میکنم آقای امپراتور این دفعه مثل دفعه‌های قبلی من میخوام شخصا خانم وکیل نمیشه آقا یه فرصت با پلیس تماس یه لحظه با نمیشه آقا ببین یه لحظه ببین این گوشی من نمیخوام قرار از مزاحمت شم فقط تماس با پلیس نجیب. من 1 سال از شما من نوچه پلیس هم هستم 1 سال با شما من دارم. 1 دقیقه یه فرصت من بده در حدی پیرزن 1 دقیقه بشین چشم اینم گوشید فقط تماس باش نگیر مثلا مرد این گوشید
تماس نگیر. خب بذار خانم وکیل توضیح بده سیمون. من الان حقیقتا لیلا خانم من ایشون اینم آقا اپراتورا دارم فیلم میگیرن از من. بینندگان عزیز، من شرمنده این خانم وکیل هستم، شرمنده شما هستم، شرمنده مادرم هستم. شرمنده من نباش، شرمنده زینب و بچه هاش باش. باشه. بله زینب با بچه هاش من اصلا یه روز خوش ندارم که تو روشون نگاه کنم. من حقیقت کار اومدم اینجا لیلا خانم، دو شب همینجا نبودم. من حقیقت کار یه اشتباهی کردم. زمانی که زن گرفتم بعد از شما دارای 4 تا فرزند، یکی هم تو راهی 5 تا از زینب خانم. من زینب خانم رو خیلی زد دادم. گوش میکنی لیلا خانم؟ حالا باور میکنی من چی میگم؟ ایشون هم وکیل سابق زینب با بچه‌هاش بوده. الان هم هستم، در خدمتشون هم هستم. بله من یه آدمی بودم کار نمی‌کردم. همون موقع که با هم دیگه از هم جدا شدیم. سرآغاز بدبختی من بعد از طلاق شما بدبختی من شروع شد. من زینب زنم بود، زرزش دادم، بچه‌هاشو زد دارم، 1000 تا آدم میفرستادم از همه کار. حقیقت رفتم یه خانم دیگه خواستم بگیرم، من زن نگرفتم. آقا نفاتون من به هیچ عنوان با هیچ کسی ازدواج نکردم. همون پول یعنی چرا ولی این زینب بعدیش گفته بود با هم ازدواج کردیم. نه من ازدواج اگر بخوام ازدواج کنم اولا ما باید بریم محضر، باید ما چی نمیتونیم ما اصلا میگفتن تو محضر اصلا دروغ میگفتن. بینندگان من نه تو محضر رفتم نه با زینب ازدواج کردم نه هم کار با کسی داشتم. من حقیقت زینب خواستم بگیرم، خواستم باش ازدواج کنم، ولی وقتی پایشون در میون بود خودم رو دارم کنترل میکنم، نمیتونم. این 2 روز جایی بودم که دارم میگم اصحاب روانم ریخته بهم. قانون بخشی نزدیک پس اون فاطمه خانمی چی میومد خونه ما برای آریانا، اونم گفته بود بانو بخش هیچ وقت ازدواج نکرده بود. نه گفته بود تو برای اینکه زینب زد بدی نقشه چشیدی. بله من نقشه چشیده بودم برای فاطمه. من حرف اون بیچاره رو هم باور نکردم. آره اصلا نه، من نقشه چشیده بودم برای همون دختری که پیش شما فاطمه است. من حقیقت کار با داداشیش رفیق بودم. خب با یعقوب خواستم، یعقوب رفیق من خواستم این روز زینب تلافی کنم. متوجهی؟ یعنی شما سرآغازتون رو سالی خانم بیشتر مقصر شما هستی که برای دخترتون این همه بلا سر خانمتون رو زن پسرت آوردیم. اون فاطمه به من تلفنی یه بار گفته بود نوربخش با من ازدواج نکرد، فقط گفت مادرم میگه زینب باید زرز بده، منم به خاطر چه زینب زرز بدم. نه اصلا مادر ازدواج کرد ولی من نمیتونم باور کنم. خانم وکیل صبر کن. ببین الان تکلیف ما این وسط شده. الان تکلیف ما روشن کنیم. خانم لیلا خانم. بله. من در حضور این خانم وکیل که الان گفتم من مادر بده، من یه 2 شب نه خونه رفیق خوابیدم نه اینجا اومدم، نمیگم من کجا بودم. همش انتظارت بودم، همش زنگت زدم، اصلا جواب بده. تماشات خاموش بی. گوشیت خاموش بی. خانم وکیل، آقایون بینندگان عزیز، من حقیقتا میخوام پیش این خانم بگم من دیگه خیلی ضربه خوردم به مردم، خیلی مردم توهینم کردن. من اعتراف میکنم خانم، من برای قصر وضع مالی شما جیب دوخته بودم که شما رو وضع مالی بشم بالا. چی گفتم لیلا خانم؟ خانم وکیل خیلی ممنون، دست در نکنه، واقعا دست در نکنه. یه لحظه ببین، من دارم اعتراف میکنم در حضور بینندگان. این مادرم حاضر نبود با من حاضر نبود، گفت این زن گناه داره، حقش پامال نکن. منم حقیقت این زن از ته دل این مادرم گفت این زن گناه داره نکن کار باشه، ولی من خواستم حقیقت طلاقات بالا بچشم، ساختمون بالا بچشم، درد بزنم، ولی من پشیمونم. الانم حقیقتا در حضور این وکیل خانم وکیل، شما به خاطر زینب چه شکایت طلاقش از من گرفته، درست؟ به خاطر زینب من 4-5 تا بچه دارم، یکی تو راه پس تو چه تا 5 تا بچه داشتی، چه خواستی با من ازدواج کنی؟ چه خواستی مال منو بچشی؟ من حقیقتا بهت گفتم این آقای پراتورم زیان میدونه، من حقیقت زن دارم،
اون زینب من بردم، زینب بردم پیش خانواده خودش، دخترش گم کرده بردم پیش خانواده خودش. الان من میخوام حقیقت اصحاب روی راه دیگه ندارم، دیگه بستم، خسته شدم از این زندگی، دیگه نمیخوام برم مزاحم تو باشم، مزاحم او باشم، دیگه بستم، دیگه چیزی نمیخوام، من میخوام دیگه راحت باشم. من به خاطر بیکاری خواستم مال تو بکشم بالا، به خاطر بیکاری، به خاطر بیپولی خواستم مالش بکشم بالا، به خاطر بیکاری فرق زدم زن واسه طلاق دادم. من میخوام برم به خانواده‌ام، من دیگه بستم. نوربخش مدت دوست داشتم خواستم یعنی مال من بزنم و نامه. ولی نوربخش چقدر خیانت کاری. من کلاور داری. واقعا نمیدونم الان نقشت یا واقعیت رو میگی. از این چرا اعتراف کردی اینش برای ما یه دنیا ارزش داره. خب بیاد بریم همینا هم تو چلانتری بگو من تحلیل پلیس بدم شما برگردید. خانم وکیل من دارم حقیقت میگم، من میگم دیگه نمیخوام، من هر میخواستم برم کدوم کار خلاف اعتراف نمیکردم به خانم، چون من خواستم ماشو بشیشم بالا، من خواستم ماشو بشیشم بالا. درست من حقیقت دیگه گذشت کنم، منم دیگه اینجا وای نمیستم، مادر من میبرم طلاعاتم میرم کارجری میکنم، طلاعاتی که بد بردم میام در میگردونم در حضور خانم وکیل. دیگه نمیخوام، دیگه من بینندگان من دیگه خسته شدم، دیگه نمیخوام کسی اذیت کنم، دیگه میخوام زندگی کنم. خب آقا نوربخش شما همینطور چه تونستی با لیلا خانم صحبت کنی؟ الان اگه لیلا خانم مشکل باد نداره و نمیخواد از دستت شکایت کنه، آیا میتونی بری همین زوری هم به بقیه اعتراف کنی؟ بله میرم. میتونی از دلشون در بیاری؟ میتونی زخمایی که بهشون زدی آروم کنی؟ من هیچ زخمی کسی نزدم، هر چی از زدم میرم گفتم پاشو التماس شو چون من گذشت کنم، میرم دیگه بسمه. من حقیقت امروز گفتم کلا. ببین من وظیفه‌م اینه که شما رو تامین کنم. مادر بیا تا بریم اینجا دیگه اینجا وای نیست. نه نوربخش من تو اگه خودی خیلی خود برم ولی ساری نمیرم برم. اون ساری خوبی، ساری در حقم بدی نگی، احترام نداشت. ببین لیلا خانم خانم اشتباه نکن، اینا فیلمشونه، بذار بره. بلش کن نوربخش بلش کن، بذار اینا بره. خانم وکیل خودش اعتراف کرد. بگه خب حالا که خودش اعتراف کرد من میبخشمش. شما میبخشید نمیگی بچه داره، مگه نمیگی زن داره بچه داره؟ ببینیشون خب گناه داره، بذار بره برسه به همون بچه هاش. نمیخوام، من اصلا باش نمیخوام ازدواج کنم، اصلا من با تو ازدواج نمیکنم، نمیخوام. ولی ساری بذار اینا میگه من اشکال نداره چی حالا خانم وکیل یه فرصتی و نوربخش بدین. خانم نه با فرصت یه فرصت یه بخش بده. شکایت چه دل اگه واقعا به دست شکایت نداره حالا من به خاطر شما به خاطر خانم شاد خب مثلا میبخشش اما اونا به ظاهر بی خونه و خراب چه دچل آزاد آخر اذیت چه باشه من میبخشم ولی بقیه چه میتونم از طرف بقیه بگم خانم وکیل من نگاه کن ببین به پا شما میافتم. نمیخواد اول یه لحظه نگاه کن، من در حضور شما به پا شما میافتم. شما یه هفته به من فرصت بده، من که الان ببین بینندگان من دارم اعتراف میکنم پیش این خانم چه خواستم ماشو بشم بالا، حقیقت دارم بهش میگم. شما چرا من بلاش بدن دو اشکال نداره. ما دیگه دارم اعتراف میکنم بینندگان، من دارم اعتراف میکنم دیگه پشیمونم، خسته شدم، دیگه نمیخوام کسی مزاحم زنی کسی بشم، مزاحم بچه کسی بشم. من پشیمونم، من خودم گناهکارم، خودم زنم طلاق دادم، خودم بچه‌ام آواره بیامون کردم. الان حقیقتا بهت گفتم خانم من خواستم ماشو بشم بالا در حضور وکیل 3-4 تا پرونده من دارم، میرم ازشون رضایت میگیرم. دیگه نمیدونم چیکار کنم. تو یه فرصت یه هفته میگم بده من در خدمتم. یه هفته. خب خانم وکیل نه خانم باشه من یه هفته بهش فرصت میدم به شرطی که با التماس رو زد بگیری نه بازو. چشم. نه کتش کارش رو بابا من زیبش میخوام نرم. چیزی تو میگی من چی من آزارم به یه موقعی نمیرسه. چه بزنم؟ من خودم پشیمون آواره دنیا شدم. پشیمونم زن اصلا آواره بیامون کردم. حالا نه نوربخش سایل بلکلمان خود بلکلمان الان این مادر تبیشو خیلی بری کورو تو بره رضایت او مردمی که به دستت شکایت داره تو بره جلبشو کن بهشون رضایت بسون اوست زاد زوسی بیا مادر تبر داغوه مشرمانه نه دشمنت مادر من شما یه هفته من فاضل بدید یه هفته من همینطور که اعتراف کردم پیش شما میگم خانم حق دارین، شما حق دارین، منم میگم حق با شماست، من گناهکارم پشیمونم ولی گذشت خوبه. یه بار به ما یه فرصت یه هفته من بده، اگر رضایتات زد نشم بالا به خندون نیومدم پیشت خونت اون وقت منم بعد یه جایی که دیگه هیچ مثلا منو بکش نه من شما رو نمیکشم. باشه خانم خیلی بهش فرصت دادم ولی همش خراب کرد.
امیدوارم این دفعه دیگه راست گفته باشه، حداقل به خاطر صداقت این خانم که دلش نمیاد با این ها چه فهمید چجور آدمی نمیذاره مادرت تو شب باید بیاد بیرون. باشه من به روی گل شما یه هفته سراغ این نمیرم، خیلی ممنون. ولی پروندهش هنوز باز است. باش خب؟ چشم یه هفته چشم شما چشم بفرمایید ببینیم چی کار می‌کنید. باش من میرم دیگه. من از الان میرم پیش رفیقام میخوام فردا میرم دنبال بدبختی و بیچاره. من باید برگردم پیش زینب بچه‌ها. من بچه‌ام آواره بیابان هستن، بچه‌ام دارن میرن مدرسه. پشیمونم خانم حکیم، پشیمونم. خیلی دروغ گفتم ولی این بار یه دروغ نی. آقای امپراتور من میرم دنبال بدبختی، من باید برم زندگیمو بسازم. خب سال پیشی منم انگشتر تا گوشواره تا شلوار پامو هم بپوشم برام میارم شو فردا. اشکال نداره. خدا به سلامت. ممنون. فردا کل اسلامی هم بهت میدم. ممنونتم هستم، شرمنده‌تم هستم، پشیمونم. بازم خدا باشه بده. خانم حکیم ما توی یه هفته همه چیز رو شما ردیف کنیم. یک هفته. باش خداحافظ. به سلامت. خب خانم وکیل نوربخش اعتراف شد. بعد ما بخشیش شما به همه راحتی میبخشیش؟ ما که بخشیدمش چون به خاطر مادرش در حقم بدین یه چیزایی دارم میبینم زینب خانم خوبه چه لیلا خانم اعتراف کرده چه آدمی هست. بازم میخواد اعتراف کرد. میدونم میخوام باش ازدواج نمیکنم. من اصلا باش ازدواج نمیکنم. دیگه قیدشو زدم. نمیخوامش. چون میگی 4 تا فرزند داره، یکم تو راه داره، بعد بچه‌ش و زنش داره آوارن تو بیابونن. من اصلا با همچین مردی ازدواج نمیکنم. مگه من چی کم دارم؟ خدا را شکر همه چی دارم. تو رفاه دارم زندگی میکنم. هیچ کم کسی ولی ندارم. خانم شما واقعا از این رفتارهای مردمانی هستن که اینقدر گذشت دارن. من به شما دارم صحبت میکنم، این الان گذشت کرد. اگه پسر بره با زور بخواد از کسایی که ازش شکایت کردن رضایت بگیره، به خدا قسم ولش نه نمیتونه پسرم نمیتونه چه با زور غیر از با شما چه به من ثابت نمیکنید. نه مادرش خیلی خوبه واقعا خانم وکیل. اصلا من هیچ بدی ازش ندیدم. شما اولین نفری هستید که میشنوم میگه مادرش خوبه. آره مادرش واقعا خوب بود، در حقم بدی نکرد. خوب لیلا خانم ببینید از من گفتن بود، شما دیگه خودتون واقعیت ها دیدید، این دیگه به خودتون بستگی داره چه چشم گوشتون رو باز کنید. نمیدونم شما فوری بهش اعتماد کردی ولی من بهش اعتماد ندارم. مطمئن هستم هم نمیتونه رو زار زد. خانم وکیل من چون نوربخش خیلی دوست دارم ازش گذشت کردم. من واقعا عاشقش بودم، واقعا حاضر بودم جونم هم بهش بدم. ببینید ولی چون خودش اعتراف کرد از زایی که واقعا میدونم رفتاراش تو دست خودش نیست، مشکل روی روانی داره، صداقتی که شما دارید با این که میدونید همه چی براتون روشن شده گذشتش کردید. منم دعواهایی که با خود من داشت، خونه‌ام میومد میریخت به هم، تهدیدهایی که با من داشت، خرابکاری‌هایی که با من خونه‌مو خراب میکرد، منو کتک زد، منم از رو صداقت شما منم میبخشمش به خاطر اینکه شما ازم فرصت خواستید، مادرش ازم فرصت خواست. ولی از طرف کسایی که اذیتش کردن و پرونده پیش من داره نمیتونم از حق بقیه هم گذشتش کنم. تنها راهی که من میتونم انجام دهم این است که خودم شکایتم ازش کنار بگیرم، پس بگیرم، ازش شکایت نکنم. ولی تمام کسانی که آمدن پیش من از نوربخش شکایت کردن همچنان پشت سرشون، پشت پروندهشون ایستادگی میکنم و به پرونده هاشون برای دستگیریش رسیدگی میکنم. ولی اگر خودش توانست رضایت شاکی ها را جلب کنند بدون اینکه بخواد تهدیدشون کنه، بدون اینکه بخواد وادار به رضایتشون کنه، منم کاری ندارم. اشکال نداره. حالا خانم وکیل این ببینید دفعه واقعا بگذر. من صداقتشون به شما گفتم حالا، ولی من چه بینا اعتماد ندارم. حالا خانم وکیل حالا این دفعه گذشت کن، به پلیس زنگ نزن، چیزی نگو، خواهشی که بهت دارم هیچی نگو تا خودشو جمع کنه. ببین اصلا واقعا میتونه رضایت اون رو جمع کنه. خانم ببینید دست من نیست. کسانی که ازش شکایت کردن به من مراجعه کرده بودن درست، ولی بهتون گفتم منم به خاطر شما شکایتی که خود شخص بنده ازش داشتم فعلا یه هفته بهش فرصت میدم.
اگه اونم تونست به بقیه را قانع کنه دست باشه. در نکنه. ولی لیلا خانم این خیلی خلافکار بود. حالا اعتراف البته کرد. خلافاش اینم بگم که در حد مثلا خدای نکرده مواد مخدر و ضرب و شتم شدید و اینا نبود. خلافاش فقط آزار میداد، اذیت میکرد، رو مخ بود، عربده میکشید. خب الان که خودش اعتراف کرد من حرفی ندارم. الان سالی خانم واقعا با تو رو اینجا هستی. وقتی فهمید فهمید هم در موری دیگام خجالتی چشم و نه، خانم سالی چه حرفی چیزی هم فرصتش به تا این هفته کاریش مناشته بود تا یه زم کنه. سالی خانم من زخم خجالت چشم چی سیری واسامه. امیدوارم که درک کنید این شرایط رو. ببینید گفتم که از طرف خودم بهش یه هفته فرصت میدم، ولی بقیه شاکی‌ها بهتون هم چه گفتم پلیس دنبالشه. اگه پلیس گیرش میاره من مانع پلیس نمیشه، الان دست در ولی اگه خودش توانست رضایت زد کنه منم دیگه چه سیگه. خب فعلا به خودش اعتراف کرد. تا این هفته تا هم لیلا خانم همیشه اعتراف میکرد. خب الان هم اعتراف کرد. الان برای شما اعتراف کرده. چون وجدانش قبول نکرد، چون وجدانش قبول نکرد مال منو بکشه بالا. ما یه زن صاف ساده ای بیدم، صادق بیدم، باش یه جوری مثلا نورش دوست داشتم. لیلا خانم من مثل الان شما سالی خانم خواست بهش فرصت بدم، بهش فرصت دادم. واقعا هم یه مدت، فقط یه مدت آدم خوبیش بود. به خاطر اون فرصتی که بهش دادم کل عالم و آدم منو سرزنش کردن که چرا بهش فرصت دادی. الانم بهش فرصت بدم همه منو سرزنش میکنن. حتی این هفته تو دو فرصتش به دست الان یه هفته اما بهش فرصت بده. ببینید من یک هفته دنبالش نیستم، ببینم این یه هفته واقعا میتونه خودش رو ثابت کنه. ولی باز میگم که شکایت هایی که علیهش شده به من اینجا مربوط نیست. خودش میدونه و شاکی هایی که ازش خوشی میخوام برم که ایشون رضایتشون رو باشه. تشکیل من خودم فعلا یه هفته از خیلی درگیر کارام هستم، ولی بهتون گفتم من از طرف خودم یه هفته بهش فرصت میدم، چون خودم هم یکی از شاکی هایی بودم که ازش شکایت کرده بودم. ولی از طرف بقیه خودش باید بره. ازشون یه هفته فرصت. دست در نکنه خانم وکیل. خیلی ممنون که اومدی آگام کردی، خیلی ممنون که چشم دید من باز کردی. خواهش میکنم الان که آگاه هستی شاید اینا دوباره نقشه شد. نه نقشه تا حالا که سالی اصلا هیچ نقشه‌ای بفسیم باشه شما نمیشناسی من میشناسم، حواستو جمع خواهش دست در نکنه. خیلی ممنون. نمیدونم شما خیلی آدم ساده‌ای هستید، خیلی قلب صافی دارید. امیدوارم که ساری و نوربخش دوباره نخوان براتون خیلی ممنون خانم وکیل. دست در نکنه. نه ساری خیلی خوبی اصلا در حق اون بدی نکه، ولی نوربخش که تو تعریف داری و ایچنه خوش اعتراف کردی واقعا یه متاسفم براش، واقعا خیلی متاسفم. من بهتون گفته بودم که حواستون جمع کن. این نوربخشم من اولش تو گوشی ازم گرفت آقای امپراتور برام چه میشه متاسفانه ببخشید ولی یکم دست و پا چلفتی است چه زودی به پلیس زنگ بزنیم، ولی خب امیدوارم این حرفای نوربخش دوباره درست باشه. امیدوارم مادر من که از این که شما را هر روز تعقیب و گریز کنم، از این که هر روز فراریتون بدم تو کوه بیابون تو خونه های مردم خوشحال نمیشم. منم دلم براتون میسوزه، ولی خودتون انسانیتتون کجا رفته؟ هم دست در نکنه شده فرصت. خواهش میکنم زینب هم مثل این بهتون فرصت میداد. خواهش میکنم یه بارم دیگه چه شده اگه دیدی پسر داره دروغ بگه دیگه همراهیش نکن. والا تا حالا شنیدم دروغی کنه. یعنی شما تا حالا ندیدی دروغ بگه؟ باشه لیلا خانم مشرب شده عزیزم ببخش. خواهش میکنم خیلی خوش اومدی. میموندی شب پیشمون. نه دستتون در نکنه، ولی لیلا خانم بهتون گفتم که از طرف خودم فقط بهش یه هفته فرصت دادم، ولی دست در نکنه. نمیدونم حالا پلیس دنبالش. حالا بذار ببینیم چی بویه، حالا توی هفته ببینید فرصتش دادی تا نمیگه چراش و رضایت بسازه. خیلی خوش اومدی. بشین سالی بشین تا